سلام، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. خیلی مخلصیم. امروز اومدم براتون یه سوسیس بندری خوش‌طعم و خوشگل بزنم، سریع، تند و انفجاری. بریم با من همراه باشید. خب اول کار میریم برای خرد کردن پیازامون. پیازو من از این سمت خرد میکنم. همیشه از این سمت خرد میکردم، ولی برای اینکه توی بندری ما میخوایم پیازامون یه ذره درشت‌تر بشه و بلندتر بشه، پس من از این ور خرد میکنم. الان از پشت دوربین به من گفتن توضیح بده قشنگ، برای اینکه بخوایم اینجوری بلند در بیاد پیازمون، بخوایم اینجوری بلند درش بیاریم پیازمونو، از این سمت برش میزنیم و چاقون رو به این سمت اریب میگیریم، صاف نمیزنیم، یا از این ور نمیخوایم بزنیم، از این ور اریب میگیریم، میاد صاف میشه. به این قسمت که رسید برمیگرده، دوباره اریب، بعد صاف. بریم برای سرخ کردن پیازمون. مایتابه رو میذاریم گرم میشه، روغن. این مدل بندری که من دارم براتون میزنم مدل سریعش هستش، یعنی شما دیگه احتیاج نیست سوسیس رو جدا کنید و پیازتون رو جدا کنید، ادویه‌تون رو جدا بزنید. میخوایم سریع بزنیم و به یه طعم نهایی خوشگل برسیم. اصلا کار سختی نیست. پیاز، این از پیازام. خب حالا اینجا از من میپرسن استاد، میگم بله. میگن چرا شما توی بندری میخوای سیر بزنی؟ میگم چون که دوست دارم. شما میتونید بزنید، خوش‌طعمش میکنه. آخه این مدل اورژینال نیست استاد. نباشه. حالا بندری تکراری نخورید، بندری اورژینال نخورید، یه دفعه بندری مدل منو بخورید. 1 2. اگر دوست داشتید سیر بزنید، اگر نداشتیدم نزنید. پیاز ناجوان مردیه. الان پیاز ما کم کم داره طلایی میشه، زیرش رو کمی کم میکنیم، شروع میکنیم به ادویه زدنمون. ادویه تقریبا 1 قاشق چایخوری زردچوبه. این از زردچوب. و نوک قاشق چایخوری فلفل سیاه، نوک قاشق چایخوری فلفل قرمز و نوک قاشق چایخوری یا 1 قاشق چایخوری، چون که سوسیس خودش شوره و ربی هم که میزنید تقریبا شوره. من نوک قاشق اول میزنم، بعد طعم میکنم. اینم نمک، نوک قاشق چایخوری. یه همه ریز میزنیم. پیازمون داره سرخ میشه، من گذاشتمش اینور که قشنگ کاراملی بشه. میریم برای خرد کردن سوسیسامون. سوسیسم اوریب من میبرمش. سوسیس هر چقدر بی‌کیفیت تر توی بندریتون خوشمزه تر. نشوخی کردم، سوسیس خوب انتخاب کنید، آشغال ماشغال انتخاب نکنید. اینم از این. میریم برای این غذایی که من درست میکنم برای تقریبا 2 الی 3 نفره. اینم از برش اوریبم. خب پیازامون این ور داره میشه.
و آبی هم نداره، یه ذره میبینید هیچ روغنی هم نداره. این قسمتی که پیاز داره طلایی میشه واسه خودش. من اینجا روغن میریزم، سوسیسامو همین قسمت سرخ میکنم. دیگه احتیاجی نیست شما سوسیستو جدا سرخ کنی، پیازتو جدا سرخ کنی. بابا یه بندری بزن ورد و برو دیگه. اینم سوسیسمون یواش یواش داره سرخ میشه. من برای سوسیس بندری تقریبا یه قاشق رب معمولی و یه قاشق رب پاپریکا، یه قاشق رب معمولی، یه قاشق رب پاپریکا استفاده می‌کنیم. سوسیسامون رو هم میزنیم. اینجا ربامون هم داره میشه این قسمت. خب تو این قسمت من رب رو با پیازم قاطی کردم و میذارم اینجا که کاملا بره تو خورده هم. اینم رب و پیازمون و شروع میکنیم هم زدن سوسیسامون. الان سوسیسمون میبینیم که کاملا سرخ شد. خب تو این قسمت همه میان توی سوسیس بندریشون برای اینکه بپزه و اون حالت بازاری بگیره، یه ذره لعاب بندازه، میان آب اضافه میکنن. ولی من از آب استفاده نمی کنم. من از کنسرو گوجه طبیعی استفاده می کنم. به اندازه تقریبا 2 تا قاشق غذاخوری من از این کنسرو گوجه روی بندریم استفاده میکنم و شروع میکنه به یه حالی به بندریمون دادن. سوسیسامون کاملا سرخ شده اینجا. الان شروع میکنم من 2 تا مایه رو با هم زدن. رو همین حرارت وسط رو به پایین در مایتابتون رو میذارید به مدت 5 دقیقه. سوسیس بندری ما آماده است. خیلی راحت و آسون و احتیاجی نیست که شما روغن زیاد استفاده کنید و پیاز و سوسیستون رو از هم جدا بکنید. بریم برای سروش. من یه ذره جعفری تازه‌ام خورد میکنم برای روی ساندویچم که خیلی خوشمزه‌اش میکنه. اینم از بندریای خوشگل ما. اینم از جعفری تازه که خودش کلی طعم میده. اینم بمب برای خودم. اینم از سوسیس بندریای ما. خیلی هم باحال و خوشمزه شد، هوس‌انگیزه. من خودم لحظه شماری میکنم بعد اینکه عکس گرفتیم و از شما خداحافظی کردیم برم تو کار اون بزرگه. خب دوستان، امیدوارم از ویدیوی ما خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. کامنت هم بنویسید
غذاها رو آسون بگیرید، آسون درست کنید تا لذت ببرید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.